أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ذکر غزوه موته در جریان بود. جزئیات بیشتر در این مورد به این شرح است که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با حضرت عبدالله بن رواحه خداحافظی کردند، حضرت عبدالله عرض کردند: ای رسول خدا، به من دستوری دهید که آن را از طرف شما به یاد بسپارم. آن حضرت فرمودند: فردا به شهری می رسید که در آنجا سجده ها کم انجام می شود، پس در آنجا سجده ها را بسیار به جا آورید. این نصیحت بسیار بزرگی است. در این دوران کنونی در کشورهایی که ما زندگی می کنیم نیز همین وضعیت وجود دارد. مردم خداوند متعال را فراموش کردند. در این زمان و در این دوره احمدیان باید به عبادتهای خود بیشتر توجه کنند. سپس ایشان عرض کردند: ای رسول خدا، وصیت دیگری بفرمایید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: ذکر خداوند متعال را به جا آورید. این در هر امری که بخواهید به شما کمک خواهد کرد. ذکر الهی چیز بسیار ضروری است. هنگامی که حضرت عبدالله در حال رفتن بودند، بازگشتند و عرض کردند: ای رسول خدا، الله فرد است و فرد را دوست دارد. پس پیامبر اکرم فرمودند: ای ابن رواحه، همچنان سوال خواهی کرد، حال بس کن. وقتی ناتوان شوی و اگر با 10 نفر بدی کرده باشی، از انجام نیکی با 1 نفر ناتوان نباش. یعنی بعد از این همه بدی ها اگر برای رضای خدا نیکی کنید و خوف خدا در دل داشته باشید، خداوند متعال بخشنده است. پس خداوند متعال نیکوکاران را می بخشد و رحمت او بسیار گسترده است. تا حد توان در این تلاش باشید که نیکی کنید و از بدی اجتناب کنید. اینطور نیست که هر دفعه 10 بدی کنید و بعد بگویید 1 نیکی انجام دادم. بلکه کسی که واقعا توبه می کند پس از انجام بدی، از بدی ها دوری می کند و نیکی انجام می دهد تا فضل خداوند متعال را به دست آورد. به هر حال وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که تو از انجام 1 نیکی ناتوان نباش، حضرت عبدالله عرض کردند: ای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، پس از این از شما سوالی نخواهم کرد. مردم با امیرانی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تعیین کرده بودند خداحافظی کردند. وقتی با حضرت عبدالله بن رواحه خداحافظی شد، ایشان شروع به گریه کردند. صحابه پرسیدند: چه چیزی شما را به گریه انداخته است؟ ایشان گفتند: به خدا قسم، نه به دنیا علاقه دارم و نه به شما، ولی من رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را شنیدم که این آیه را می‌خواندند که در آن ذکر آتش است: و ان منکم الا واردها کان علی ربک حتما مقضیه. و هیچ یک از شما نیست مگر این که قطعاً بر آن وارد خواهد شد. این بر پروردگارت به عنوان حکمی قطعی فرض شده است. گفتند: نمیدانم پس از ورود بازگشت من چگونه خواهد بود. این اوضاع بود. مسلمانان گفتند: خدا با شما باشد و آن بدیها را از شما دور کند و شما به سوی ما در حالت صالح بودن بازگردید. همه را دعا کردند، آنان که خداحافظی می کردند. این ترس در آنها بود، وگرنه برای مؤمن خداوند متعال می فرماید که او به دوزخ نخواهد رفت.
منظور اینجا این است که مؤمنان بخشی از دوزخ را در دنیا به خاطر آزارهای کافران تجربه می کنند و دوزخ پس از مرگ از آنها بسیار دور خواهد بود. صحابه با درک این موضوع گفته بودند که خداوند متعال این رنج دنیوی را نیز از شما دور کند و شما در حالت صالح بودن به سوی ما بیایید. فضل خداوند متعال با شما باشد. نوشته شده است که حضرت عبدالله بن رواحه پس از نماز جمعه از مدینه رفتند. حضرت ابن عباس روایت می کند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اصحاب را در مأموریتی به سوی موته فرستادند که حضرت عبدالله بن رواحه نیز در آن حضور داشتند. روز جمعه بود و سایر اصحاب حاضر در مأموریت حرکت کرده بودند. عبدالله بن رواحه گفت: من پس از خواندن نماز جمعه با رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به آنها ملحق خواهم شد. سپس وقتی با رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نماز خواندند، پیامبر با دیدن ایشان فرمودند: چه چیزی تو را از حرکت همراه یارانت باز داشت؟ ایشان عرض کردند: مایل بودم همراه شما نماز جمعه بخوانم و سپس با آنان ملحق شوم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: اگر هر آنچه در زمین است خرج کنی، به فضل کسانی که برای مأموریت حرکت کرده اند نخواهی رسید. یعنی من مأموریت را اعزام کرده بودم و وظیفت بود که نگویی نماز جمعه بخوانم، بلکه باید فوراً حرکت می کردی. ذکر اولین جنگ حضرت خالد بن ولید همراه با مسلمانان می آید. حضرت خالد بن ولید سوارکار مشهوری بودند. ایشان نیز یکی از سربازان عادی این لشکر بودند. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این لشکر را جمع کردند، تنها 3 ماه از مسلمان شدن حضرت خالد می گذشت. وقتی مسلمانان کمی از مدینه دور شدند، دشمن از حرکت آنان با خبر شد و برای مقابله آماده شد. به نظر می رسد منافقان مدینه و یهودیان خبر تجمع مسلمانان و حرکت آنان به سمت شام را پخش کرده بودند تا این مسیحیان که در مقابله بودند تجهیزات دفاعی خود را آماده کنند. شرحبیل ابن عمرو فرماندار رومی ها در مناطق جنوبی شام متصل به جزیره عرب بود. او از جاسوسان رومی در مدینه از حرکت این لشکر مطلع شد. او برای اطلاع دادن به روم ها افرادی فرستاد تا خبر دهند که مسلمانان به سمت شام در حرکتند. سپس از قبایل دوست روم در جنوب شام شروع به جمع‌آوری نیرو کرد. همچنین خودش فوراً برادرش را همراه برخی از افرادش به عنوان پیشاهنگ فرستاد تا اخبار لشکر اسلام را برایش کسب کنند. همچنین نوشته شده است که از سوی دیگر شرحبیل ابن عمرو لشکری با بیش از 100,000 نفر آماده کرد. وقتی مسلمانان به وادی القرا رسیدند، شرحبیل برادر خود سدوس را با 50 مشرک فرستاد. آنجا با مسلمانان جنگیدند. همراهان سدوس شکست خوردند و خود او نیز کشته شد. مسلمانان نیز پیشروی کردند و به منطقه معان در شام رسیدند. این مکان قبل از موته واقع است. در اینجا صحابه از کثرت دشمن به تجمع آنان مطلع شدند و خبر یافتند که هرقل با 100,000 رومی در منطقه ماب در بلغا آماده است و 100,000 عرب از قبایل مختلف نیز به او پیوسته اند. علامه زرقانی میگویند ممکن است این لشکر 100,000 نفری همان باشد که شرحبیل جمع کرده بود. مسلمانان 2 شب در معان اقامت کردند و درباره این مسئله تفکر کردند. برخی گفتند به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نامه می نویسیم و همه اخبار را می دهیم. ایشان یا نیروی بیشتری برای کمک خواهند فرستاد یا دستور دیگری خواهند داد که ما انجام خواهیم داد. حضرت عبدالله بن رواحه به آنان برای پیشروی شجاعت دادند و گفتند: ای قوم من، به خدا قسم آنچه را که اکنون ناپسند می شمارید همان است که برای دستیابی به آن خارج شده اید. شما با آرزوی شهادت بیرون آمده اید. ما با مردم از نظر تعداد یا قدرت نمی جنگیم. ایشان گفتند: جهاد ما به دلیل تعداد یا قدرت نیست، بلکه با این دین حق با آنان جهاد می کنیم که پروردگار متعال
با آن به ما عزت بخشیده است. پیش بروید، یکی از دو خیر نصیب شما خواهد شد، یا پیروزی یا شهادت. این دو مقام بد نیستند. صحابه کرام گفتند به خدا ابن رواحه راز گفت. صحابه کرام به پیش حرکت کردند. وقتی به مرزهای بلغا رسیدند با لشکریان هرقل مواجه شدند که شامل اهل روم و اهل عرب بودند. این روستایی از روستاهای بلغا بود که مشارف نامیده میشد. وقتی دشمن نزدیک شد مسلمانان به سمت روستایی به نام موته عقب نشینی کردند. همانجا این نبرد حق و باطل رخ داد. مسلمانان برای مشرکین آماده شدند. حضرت ابو هریره در این جنگ شرکت کرده بودند. ایشان بیان می کنند وقتی دشمن به ما نزدیک شد ما چنین تعداد زیاد، چنین آمادگی خوب، سلاح، اسب، ابریشم، نقره و طلا ندیده بودیم تا جایی که چشمانم خیره شد. حضرت ثابت ابن اکرم به من گفت ابو هریره لشکری انبوه میبینی؟ من گفتم بله. ایشان گفتند تو در غزوه بدر همراه ما شرکت نکردی؟ ما به دلیل کثرت پیروز نشدیم. ابن اسحاق نوشته است که مسلمانان برای مقابله با مشرکین آماده شدند و ناظرانی برای بخش‌های راست و چپ لشکر تعیین کردند. درباره شهادت حضرت زید نوشته شده است سپس مردم با یکدیگر درگیر شدند. آنان سخت جنگیدند. حضرت زید بن حارثه با پرچم پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم جنگید تا اینکه به دلیل نیزه های دشمن جام شهادت نوشید. سپس حضرت جعفر پرچم اسلام را گرفت و جنگید. وقتی جنگ مانع ایشان شد از اسب خود شکرا پایین آمدند، پاهای آن را بریدند. سپس جنگید تا شهید شد. حضرت جعفر اولین مسلمانی بود که در راه خدا پاهای اسب خود را بریدند. شخصی از قبیله بنی مره بن عوف در غزوه موته شرکت کرده بودند. ایشان گفتند گویی هنوز حضرت جعفر را می بینم. هنگامی که از اسب خود شکرا پایین آمد پاهای آن را برید، سپس جنگید تا شهید شد. در آن زمان ایشان این اشعار را می خواندند: یا حبذا الجنة و اغترابها طیبة و باردا شرابها والروم روم قدنا عذابها كافرة بعيدة انسابها علی اذ لقیتها ضرابها. یعنی چه خوش بهشت و نزدیکی آن، آب آن چقدر پاکیزه و خنک است. رومی ها رومی هستند که عذاب آنان نزدیک شده است. آنان کافر هستند و نسب آنان بسیار دور است. بر من لازم است که وقتی با آنان می جنگم ضربشان بزنم. در روایتی آمده است که حضرت ابو عامر بیان می کنند که حضرت جعفر سلاح بر تن کردند، سپس به مشرکین حمله کردند. وقتی نگران شدند که در میان دشمن گم شوند، سلاح خود را انداختند، به دشمن حمله کردند و با نیزه جنگیدند تا شهید شدند. ابن هشام روایت کرده است که از حضرت جعفر ابن ابو طالب پرچم را در دست راست خود گرفتند. آن دست قطع شد. سپس با دست چپ پرچم را گرفتند. آن نیز قطع شد. سپس آن را با آرنجهایش به سینه اش چسباند تا شهید شد. در آن زمان سن ایشان 33 سال بود. خداوند متعال به جای آن بازوها 2 بال به ایشان داد. با آنها هر جا که می‌خواستند در بهشت پرواز می‌کردند. همچنین گفته می‌شود که یک رومی ضربه‌ای به ایشان زد و ایشان را به 2 نیم تقسیم کرد. امام بخاری و امام بیهقی از حضرت عبدالله بن عمر روایت کردند. ایشان بیان می‌کنند من در این غزوه شرکت داشتم. ما حضرت جعفر را جستجو کردیم. ایشان را در میان شهدا یافتیم. دیدیم که بر بدن ایشان بیش از 60 زخم ناشی از نیزه ها و تیرها وجود داشت. در روایت دیگری آمده است که من 50 زخم ناشی از نیزه و شمشیر را بر بدن ایشان شمردم. هیچ یک از این زخم ها در پشت ایشان نبود، همه در جلو بودند. وقتی حضرت جعفر شهید شدند، پرچم اسلام را حضرت عبدالله بن رواحه گرفتند. ایشان بر اسب خود پیش رفتند.
قبلا هم درباره حضرت جعفر بیان شده است. در نفس ایشان تردید پیدا شد. حضرت عبدالله بن رواحه پس از حضرت جعفر فرمانده شدند. در نفس ایشان تردید، کمی شک و ترس پیدا شد. پس این اشعار را خواندند. ترجمه این است: ای نفس، من سوگند خورده‌ام که تو حتما در میدان جنگ فرود خواهی آمد. با خوشحالی فرود خواهی آمد یا مجبور خواهی شد. اگر مردم جمع شوند و کمانها را آماده کنند، چیز که می بینم تو بهش را دوست نداری؟ شک بزرگی در تو افتاده است. سپس در شعرها گفتند: از مدتها پیش تو بر این مطمئن بودی. تو قطره‌ای هستی که از یک مشک قدیمی چکیده است. به هر حال پس از خواندن این اشعار ایشان از اسب خود پایین آمدند. حضرت ابن عمر با تکه گوشت استخواندار آمدند و گفتند: با این کمر خود را محکم کنید تا از خوردن گوشت کمی قوت بگیرید. گوشت بریان شده بود. در این ایام شما با شرایط سختی مواجه شده اید. ایشان آن گوشت استخواندار را گرفتند و مقداری از آن را جدا کردند. سپس صدای درگیری از یک سمت در میان مردم شنیدند. صدا شنیدند که جنگ شروع شده و شمشیرها کار می کنند. پس به نفس خود گفتند: تو هنوز در دنیا هستی. آن استخوان را از دست خود انداختند. درگیر خوردن گوشت بود در حالی که مردم با شمشیرها می جنگیدند. فوراً آن را انداختند و شمشیر خود را برداشت. پیش رفت و جنگید تا اینکه شهید شد و پرچم از دستش افتاد. مسلمانان و مشرکین با هم درآمیختند. برخی افراد عقب نشینی کردند. بر این اساس عتب ابن عامر با فریاد گفت: ای قوم، جنگیدن با پیشروی بهتر از جنگیدن با عقبگرد است. ایشان شور و شوق ایجاد کردند. طبق یک روایت حضرت زید، جعفر و عبدالله رضی الله عنهم در یک قبر دفن شدند. حضرت ابو عامر بیان می کنند: وقتی حضرت عبدالله بن رواحه شهید شدند، مسلمانان به شدت شکست خوردند. ایشان می گویند: من حتی 2 نفر را با هم ندیدم. کاملا پراکنده شده بودند. یک شخص انصاری پرچم را برداشت. او دوان آمد و پرچم را جلوی مردم نصب کرد. سپس گفت: ای مردم، به سوی من بیایید. مردم نزد او جمع شدند. وقتی پرچم آمد، مسلمانان دوباره شروع به جمع شدن کردند. وقتی تعداد آنان زیاد شد، نزد حضرت خالد ابن ولید رفتند. حضرت خالد به آن انصاری گفتند: من آن را از شما نمیگیرم. شما سزاوارتر هستید. آن انصاری گفت: به خدا قسم، من آن را برای شما گرفتم. من آن را فقط برای شما گرفتم. درباره فرماندهی حضرت خالد، شکست مشرکین و اطلاع از پیروزی به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نیز جزئیاتی بیان شده است. نوشته شده است که حضرت ابو یسر انصاری بیان می کنند: وقتی حضرت عبدالله بن رواحه شهید شدند، من پرچم اسلام را به حضرت ثابت ابن اکرم دادم. حضرت ثابت به حضرت خالد ابن ولید گفتند: شما در فنون جنگ از من آگاهتر هستید. بنابراین پرچم به حضرت خالد ابن ولید داده شد. ابن اسحاق میگوید: وقتی حضرت خالد ابن ولید پرچم را گرفتند، از مردم دفاع کردند. آنان را جمع کردند. سپس لشکر خود را به یک طرف هدایت کردند و دشمن نیز از آنان عقب نشینی کرد و ایشان مردم را با حفاظت برگرداندند. طبق نظر ابن اسحاق این عقب نشینی در واقع رهایی از رومی ها بود، زیرا در آن زمان بیش از 2000 مسلمان در میان رومی ها آمیخته بودند، یعنی کاملا با هم درگیر بودند، در حالی که کل تعداد مسلمانان 3000 نفر بود. از این نظر این سریه را فتح و نصرت می نامند، زیرا دشمن مسلمانان را محاصره کرده بود. آنان بر مسلمانان جمع شده بودند و معمولا در چنین شرایطی همه مسلمانان می توانستند شهید شوند. احتمال نیز همین بود، اما چنین گفتن مخالف با فرمایش پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود که فرموده بودند: تا خداوند متعال به شما پیروزی دهد. منظور این بود که شما زنده خواهید ماند. پیروزی نیز جنبه‌های مختلفی دارد.
اکثر سیره نگاران می نویسند که حضرت خالد و همراهانش با دشمن جنگیدند تا آنان را شکست دادند. حضرت ابو عامر بیان کردند که وقتی حضرت خالد پرچم را گرفتند به دشمن حمله کردند. خداوند متعال دشمن را به شدت شکست داد، چنان شکستی که من هرگز ندیده بودم، تا جایی که مسلمانان آنها را همانطور که می‌خواستند کشتند. این نیز روایت است و روایت دیگری نیز درباره تاکتیک جنگی حضرت خالد وجود دارد. نوشته شده است که حضرت خالد در موته دوباره ارتش را سازماندهی کردند و گروهی از سوارکاران را انتخاب کردند و به آنان دستور دادند که مخفیانه در شب به جنوب به سمت جزیره عرب پشت ارتش اسلام در جایی که رومی ها نمی توانستند ببینند اردو بزنند. حضرت خالد به آنان دستور دادند که به گروه های متعدد تقسیم شوند، از پشت لشکر اسلام به سمت موته بیایند و با صدای بسیار بلند تکبیر بگویند و اسبهای خود را در مناطق خاکی بدوانند تا گرد و غبار زیادی برخیزد. هدف حضرت خالد از این اقدامات این بود که دشمن تصور کند که کمک بیشتری برای مسلمانان رسیده است. حضرت ابن عمر بیان می کنند که حضرت خالد در سازماندهی مجدد لشکر بخش جلویی لشکر را به عقب و بخش عقبی را به جلو آوردند و همچنین بخش راست را به چپ و بخش چپ را به راست بردند. دشمن با دیدن این صحنه متعجب شدند. آنان فکر کردند که شاید مسلمانان کمک دریافت کردند. افراد مختلف جلو آمدند، آنان مرعوب شدند و شکست خوردند. از حضرت انس روایت است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شهادت حضرت زید، حضرت جعفر و حضرت ابن رواحه را به مردم اطلاع دادند پیش از آن که هیچ خبری به مردم برسد. ایشان فرمودند زید پرچم را گرفت و شهید شد، سپس جعفر گرفت و او نیز شهید شد، سپس ابن رواحه گرفت و او نیز هم شهید شد و چشمان حضرت صلی الله علیه و آله و سلم اشک می‌ریخت. فرمودند تا اینکه پرچم را یکی از شمشیرهای خدا گرفت تا خداوند به آنان پیروزی داد. این روایت بخاری است. حضرت ابو قتاده بیان می کنند سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم انگشت مبارک خود را بلند کردند و فرمودند ای خدا، این یکی از شمشیرهای توست، به او کمک کن. از آن روز حضرت خالد بن ولید را سیف الله یعنی شمشیر خدا می نامیدند. طبق یک روایت این جنگ 7 روز ادامه داشت. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه نیز در این باره بیان فرمودند این اولین لشکری بود که از طرف اسلام برای مقابله با مسیحیت بیرون آمد. وقتی این لشکر به مرز شام رسید متوجه شد که قیصر نیز به این سمت آمده است و 100,000 سرباز رومی با او هستند و نزدیک به 100,000 سرباز نیز از قبایل مسیحی عرب با او هستند. بر این اساس مسلمانان خواستند در راه اردو بزنند و به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم اطلاع دهند تا اگر می‌خواهند کمک دیگری بفرستند و اگر دستوری دارند اطلاع دهند. وقتی این مشورت در جریان بود عبدالله بن رواحه با شور برخاستند و گفتند ای قوم، شما از خانه‌های خود برای شهادت در راه خدا بیرون آمده اید و اکنون از آنچه برای آن بیرون آمده اید می ترسید و ما با مردم به خاطر تعداد و قدرت و کثرت خود نمی جنگیم. ما برای یاری این دین با دشمنان می جنگیم که خداوند متعال با فضل خود برای ما نازل کرده است. اگر دشمن بیشتر است باشد، بالاخره یکی از دو نیکی نصیب ما خواهد شد، یا پیروز می شویم یا در راه خدا شهید می شویم. مردم با شنیدن این سخن گفتند ابن رواحه کاملا درست می گوید و فوراً دستور حرکت داده شد. وقتی پیش رفتند لشکر روم را دیدند که به سمت آنان می آید. پس مسلمانان در مکان موته سفارایی کردند و جنگ آغاز شد. خیلی زود زید بن حارثه که فرمانده مسلمانان بودند کشته شدند. سپس پرچم اسلامی را جعفر بن ابی طالب پسر عموی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به دست گرفتند و فرماندهی لشکر را به عهده گرفتند.
وقتی دیدند که موج لشکر دشمن همچنان می آید و مسلمانان به دلیل کمی تعداد نمی توانند فشار آنان را تحمل کنند، با شور از اسب پریدند و پاهای اسب خود را بریدند. این به معنای آن بود که حداقل من آماده فرار از میدان نیستم. مرگ را ترجیح می دهم اما فرار را ترجیح نمی دهم. این یک رسم عربی بود. آنان پاهای اسب را می بریدند تا آن بدون سوارکار اینجا و آنجا ندوند و در لشکر ویرانی ایجاد نکند و آشوب به پا نکند. به همین دلیل فقط پیاده نمی شدند بلکه پاهای اسب را نیز می بریدند. پس از مدت کوتاهی جنگ بازوی راست ایشان قطع شد. سپس با دست چپ پرچم را گرفتند. سپس دست چپ ایشان نیز قطع شد. پس ایشان با دو بازوی قطع شده پرچم را به سینه‌شان چسباندند و در میدان ایستادند تا شهید شدند. سپس عبدالله بن رواحه طبق دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرچم را گرفتند و ایشان نیز در حال نبرد با دشمن کشته شدند. در این شرایط هیچ فرصتی برای مسلمانان نبود که مشورت کنند و کسی را به عنوان رهبر خود تعیین کنند و نزدیک بود که به دلیل کثرت لشکر دشمن مسلمانان میدان را ترک کنند که خالد ابن ولید به تحریض یک دوست پرچم را گرفتند و تا شام با دشمن جنگیدند. روز بعد خالد دوباره با لشکر خسته و زخمی خود برای مقابله با دشمن بیرون آمدند و این هوشیاری را به خرج دادند که بخش جلویی لشکر را به عقب و بخش عقبی را به جلو آوردند و راست را به چپ و چپ را به راست بردند و طوری فریاد زدند که دشمن فکر کرد که کمک بیشتری به مسلمانان رسیده است. بر این اساس دشمن عقب نشینی کرد و خالد لشکر اسلام را با حفاظت برگرداندند. دشمن خود عقب رفت. آنان تعقیب نکردند و چنین نبود که مسلمانان از آنها بترسند، بلکه دشمن خود عقب نشینی کرده بود. خداوند متعال خبر این واقعه را همان روز از طریق وحی به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم داد و ایشان با اعلام همه مسلمانان را در مسجد جمع کردند. وقتی بر منبر رفتند از چشمان ایشان اشک جاری بود. فرمودند: ای مردم، من به شما درباره لشکری که به جنگ رفته است خبر می دهم. آن لشکر از اینجا رفت و در مقابل دشمن ایستاد و با شروع جنگ ابتدا زید کشته شدند. پس شما برای زید دعا کنید. ایشان فرمودند: سپس جعفر پرچم را گرفت و به دشمن حمله کرد تا اینکه او نیز شهید شد. پس برای او نیز دعا کنید. سپس پرچم را عبدالله بن رواحه گرفت و لشکر را با شجاعت بسیار به جنگ برد، اما سرانجام او نیز هم شهید شد. پس برای او نیز دعا کنید. سپس پرچم را خالد ابن ولید گرفت. من او را به عنوان فرمانده تعیین نکرده بودم، اما او خود را فرمانده قرار داد. اما او شمشیری از شمشیرهای خداوند متعال است. جزئیات این را نوشتند که چگونه به تحریض یک دوست این مأموریت را به عهده گرفت. پس او با کمک خداوند متعال لشکر اسلام را با امنیت بازگرداند. به دلیل این سخنرانی ایشان نام خالد در میان مسلمانان به عنوان سیف الله یعنی شمشیر خداش مشهور شد. از آنجایی که خالد در اواخر ایمان آورده بودند، برخی صحابه به شوخی یا در هنگام دعوا به او طعنه می‌زدند. یک بار بر سر چنین موضوعی بین ایشان و حضرت عبدالرحمن ابن عوف اختلاف پیش آمد. ایشان از خالد به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم شکایت کردند. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: خالد، چرا این شخص را که از زمان جنگ بدر در خدمت اسلام بوده آزار می‌دهی؟ اگر تو به اندازه کوه احد هم طلا خرج کنی، نمی‌توانی پاداشی برابر با او از خداوند متعال به دست آوری. بر این اساس خالد گفت: یا رسول الله، ایشان به من طعنه می‌زنند، پس من هم پاسخ می‌دهم. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: شما خالد را آزار ندهید. ایشان خالد را نیز دلداری دادند.
او شمشیری از شمشیرهای خداست که خداوند متعال برای هلاکت کافران کشیده است. این پیشگویی چند سال بعد به طور کامل محقق شد. وقتی خالد لشکر خود را بازگرداند، صحابه مدینه که همراه نرفته بودند لشکر او را فراری خواندند. منظور این بود که شما باید همانجا می جنگیدید و می مردید، نباید برمی گشتید. اما رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند اینها فراری نیستند، سربازانی هستند که بارها به دشمن حمله می کنند. به این ترتیب ایشان پیشگویی جنگ‌های آینده را کردند که مسلمانان با شام روبرو می شدند و سپس خالد بن ولید نیز توانایی خود را نشان دادند. حضرت مصلح موعود در مورد احترام به پرچم در یک مناسبت فرمودند در میان اقوام احترام بسیاری برای پرچم قائل می شوند. گاهی برای گرفتن پرچم دشمن فداکاری های بزرگی می شود و گاهی برای حفظ پرچم خود فداکاری های بزرگی می شود و این شرک نیست، بلکه همانطور که همه مردم نشستن فرزند بالاتر از پدر را نادرست می دانند، زیرا به این ترتیب در زبان تمثیلی بی احترامی به پدر می شود. به همین دلیل در زبان تمثیلی از آنجایی که معنای گرفته شدن پرچم قوم به خالد مالیده شدن عزت، به خاک مالیده شدن عزت و آبروی آن است، ملت‌ها جان خود را فدا می کنند، اما نمی توانند تحمل کنند که پرچم آنان به دست دشمن بیفتد. به همین دلیل برای لوای احمدیه و غیر خدام احمدیه نیز برای حفاظت از پرچم‌های خود این قاعده وضع شده است که خدامی برای حفاظت تعیین شوند. به هر حال ایشان می نویسند وقتی در دلهای افراد قوم عظمت پرچم آن قوم جای می گیرد، این امر آنان را آماده می کنند که اگر برای حفاظت از پرچم خود باید جان خود را فدا کنند، بدون تردید جان خود را فدا کنند. زیرا در آن زمان مسئله تکه‌ای چوب و پارچه مطرح نیست، بلکه مسئله عزت قوم مطرح است که در زبان تمثیلی به صورت یک پرچم در برابر آنان قرار دارد. ایشان نوشتند من چندین بار قبلا نیز بیان کردم که ما چنین مثالی را در میان صحابه نیز می‌بینیم. در یک جنگ یک افسر مسلمان پرچم اسلامی را داشت. آنان پرچم‌های با شکوهی نمی‌خواستند، بلکه یک تکه پارچه سیاه را بر یک چوب معمولی می‌بستند. اما چه آن پارچه سیاه باشد چه چوب معمولی پرچم باشد، در آن زمان مسئله عزت قوم مطرح بود. دیده نمی‌شد که پرچم گرانبها است یا معمولی، بلکه آنجا فقط این نکته در نظر گرفته می‌شد که عزت قوم در این است که از این پرچم محافظت شود. به هر حال در این نبرد مسیحیان که علیه آنان جنگ می‌شد به طور خاص به جایی حمله کردند که پرچم مسلمانان قرار داشت. حضرت جعفر این پرچم را داشتند و این جنگ موته بود. وقتی آنان حمله کردند یک دست حضرت جعفر قطع شد. ایشان فوراً پرچم را به دست دیگر گرفتند. وقتی دشمن دید که پرچم هنوز پایین نیامده است دوباره حمله کرد. نتیجه این شد که آن دست دیگر ایشان نیز که با آن پرچم را گرفته بودند قطع شد. ایشان فوراً پرچم را با هر دو پا گرفتند. این نیز در روایت ها آمده است. از آنجایی که پرچم را نمیتوان مدت زیادی با پاها نگه داشت، ایشان با صدای بلند فریاد زدند که یک مسلمان پیش بیاید و این پرچم را بگیرد و گفتند مسلمانان ببینید پرچم اسلام پایین نیاید. اکنون این پرچم از پارچه یا چوب معمولی بود، اما آنان نام آن را پرچم اسلام گذاشتند که گرچه از چوب است، گرچه از پارچه معمولی است، اما به هر حال پرچم اسلام است، پس حفاظت از آن ضروری است. در نتیجه یک افسر دیگر پیش آمد و آن پرچم را گرفت. فکر می کنم ایشان نظر خود را بیان می کنند که حضرت خالد بن ولید بودند. حضرت خالد بن ولید نبودند، یک صحابی دیگر آن را گرفته بود، همانطور که بیان شده است، و سپس به حضرت خالد بن ولید داده شد یا حضرت خالد بن ولید پرچم را گرفتند. پس ببینید یک چیز پارچه‌ای است، یک چیز
چوبی معمولی است و از نظر اسلام این پارچه یا چوب اهمیت خاصی ندارد، اما تا جایی که مسئله افتخار ملی مطرح است اسلام از آن منع نمی کند. آنان گفتند این پرچم اسلام است. ببینید نگذارید این بیفتد و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز این سخن آنان را ناپسند ندانست، بلکه گاهی خود پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای ایجاد عظمت چنین چیزهایی می‌فرمودند چه کسی این پرچم را خواهد گرفت؟ چنانکه در برخی جنگ‌ها فرمودند من پرچم را به دست کسی خواهم داد که عزت آن را حفظ کند و صحابه با سبقت گرفتن از یکدیگر تلاش می‌کردند که آن پرچم را به دست آورند. این بیان به هر حال هنوز در جریان است و ادامه خواهد داشت. دعا برای شرایط عمومی دنیا را ادامه دهید. همانطور که من همیشه میگویم به ویژه امروزه برای شرایط پاکستان و هندوستان دعا کنید. خداوند متعال ظلم را پایان دهد، از مظلومان محافظت کند، به حکومت‌ها عقل دهد که به جای پیشروی به سمت جنگ‌ها مسائل را با صلح و صفا حل کنند، پایبند به معاهدات بین المللی باشند و خداوند متعال به سازمان‌های بین المللی که امروزه به سختی عدالت در آنها یافت می شود نیز توفیق دهد و به دوستان همدرد از هر دو طرف نیز توفیق دهد که بتوانند مسائل بین این کشورها را حل کنند. از طرف پاکستان به هر حال این گفته می شود و اکثراً بیانیه های وزرای آنها می آید که آنچه در کشمیر این حادثه تروریستی رخ داده است ما با آن ارتباطی نداریم و اگر شک دارید پس از طریق نهادهای سازمان ملل تحقیق کنید به جای اینکه ما بجنگیم. دولت هندوستان نیز باید در این مورد رفتار مثبتی نشان دهد. خداوند متعال به هر دو طرف عقل دهد. وقتی جنگ می شود هر دو طرف زیان می بینند و سپس نه تنها سربازان بلکه مردم عادی و مظلومان نیز بی دلیل کشته می شوند. همین چیزی است که ما امروزه در جنگ ها می بینیم. همین اتفاق می افتد. به هر حال برای همه مظلومان جهان دعا کنید. ظاهرا دنیا در لبه نابودی ایستاده است. فقط خداوند متعال آن را از نابودی نجات دهد و این فقط زمانی ممکن است که آنان به سوی خداوند متعال متمایل شوند. خداوند متعال به آنان توفیق دهد و به ما نیز توفیق دعا دهد. اکنون پس از نماز جمعه نماز جنازه یک شهید را اقامه خواهم کرد. محمد آصف فرزند رفیق احمد. ایشان از بلیر ناحیه قصور هستند. مخالفان احمدیه در 24 آوریل با تیراندازی ایشان را شهید کردند. انا لله و انا الیه راجعون. در زمان شهادت سن مرحوم 19 سال بود. جوانی نوجوان بود. طبق جزئیات در روز حادثه حدود ساعت 10:45 شب محمد آصف با یکی از همسایگان احمدی خود اسنان احمد با موتورسیکلت برای خرید برخی اقلام خانگی ضروری به مغازه‌ای خارج از روستا رفتند. مغازه‌داران روستا تحریم کرده بودند. به همین دلیل برای خرید و فروش باید به خارج از روستا می رفتند. در فاصله حدود 100 متری از خانه. در مسیر مخالفان از قبل در کمین بودند. آنان به این 2 نفر تیراندازی کردند. گلوله‌ای به شانه راست محمد آصف به سمت کمر اصابت کرد که از آن عبور کرد، در حالی که به خادم دیگر اسنان احمد گلوله‌ای به پای چپ اصابت کرد. مهاجمان پس از حادثه برای ایجاد ترس و وحشت همچنان تیراندازی می‌کردند. این 2 خادم ما با وجود زخمی شدن با شهامت و شجاعت عمل کردند و با همان موتورسیکلت از آنجا خارج شدند و پس از طی مسافتی افتادند. موتورسیکلت خود را همچنان می‌راندند. پلیس با تأخیر به محل حادثه رسید. در این مدت تیراندازی از سوی مهاجمان ادامه داشت. به همین دلیل نمی‌توانستند آنان را فوراً به بیمارستان منتقل کنند. با رسیدن پلیس آصف به بیمارستان منتقل شد، اما به دلیل خونریزی شدید محمد آصف به محض رسیدن به بیمارستان شهید شدند. انا لله و انا الیه راجعون. پرونده حادثه در ایستگاه پلیس مربوطه
فولنگر ناحیه قصور ثبت شده است. اکنون پس از ثبت پرونده های آنان شرایط همینطور باقی میماند و اقدامی نمی کنند. اما ببینیم اکنون چه می کنند. 3 نفر دستگیر شدند در حالی که اسنان احمد که به پایش گلوله خورده بود پس از کمک های اولیه پزشکی با فضل خداوند متعال بهبود یافته است. در بلیر ناحیه قصور از 3 سال گذشته فضای مخالفت شدیدی وجود دارد. چندین بار علیه افراد جماعت تحت اتهامات بی اساس پرونده هایی ثبت شده است. چندین بار افراد احمدی مورد خشونت قرار گرفته‌اند. شهادتین و آیات دیگر از قبرهای مرحومین احمدی در قبرستان احمدی پاک شده است. در روستا تحریم کامل وجود دارد. علاوه بر ممنوعیت خرید کالا از مغازه‌ها، اجازه برداشتن آب از کارخانه تصفیه آب مشترک روستا را نیز ندارند. کودکان در مسیر رفت آمد به مؤسسات آموزشی آزار می‌بینند. این شرایط آنجاست. احمدیه در خانواده شهید از طریق پدر بزرگشان جناب محموددین نفوذ کرد که در سال 1934 در دوران پربرکت خلافت دوم به قادیان رفتند و در موقع جلسه سالانه بیعت کردند. نام پدر بزرگ شهید مرحوم محمود یعقوب بود. شهید مرحوم تنها پسر والدینش بود. کم حرف و دارای شهامت زیاد بود. با همه رابطه محبت و همدردی داشت. پایبند به نمازهای 5گانه بود و در خدمت جماعت پیشگام بود. علاقه زیادی به شرکت در مسابقات ورزشی که تحت مدیریت جماعت برگزار میشد داشت. اخیراً در مسابقه‌ای در ناحیه رتبه اول کسب کرده بود. شهید مرحوم از مادرش که بیمار قلبی است بسیار مراقبت میکرد. مادر محترم بیان کرده است که مرحوم فرزندی بسیار مطیع بود و هرگز از من نافرمانی نکرد. با اقوام و نزدیکان همدردی و محبت داشت. خواهرشان زاهد رفیق میگوید برادرم به همه توجه میکرد. برادری بسیار مهربان و همدرد بود. او اشتیاق شهادت داشت که خداوند متعال آن را برآورده کرد. این خواهرش 3 روز قبل از شهادت خوابی دید که برادرش گلوله خورده است. روز بعد تماس گرفت و جویای احوال شد. روز شهادت نیز جویای احوال شد، اما او میگفت که مشغول است. پس صحبت مختصری داشتند. سپس میگوید برادرم گفت که شب صحبت خواهیم کرد، اما صحبت کاملی نشد و او همان روز شهید شد و به درگاه الهی حاضر شد. خواهرش میگوید به دلیل خواب درباره برادرم بسیار نگران بودم. نامه‌ای نیز نوشتم. وقتی نامه‌ای برای دامی نوشتم، هنگامی که به این جمله رسیدم که در خواب دیدم گلوله خورده است، همان لحظه میگوید به من اطلاع داده شد که برادرم به شهادت رسیده است. در زمان شهادت شهید مرحوم عضو مجلس عامله خدام الاحمدی ناحیه قصور بودند و ناظم تحریک جدید بودند. در جماعت محلی نیز در مقام نایب قائد خدام الاحمدیه و ناظم اطفال خدمت می‌کردند. در میان بازماندگان علاوه بر والدین 2 خواهر به یادگار گذاشتند. نثار احمد صدر جماعت بلیر میگوید شهید مرحوم دارای ویژگی‌های عالی و شخصیتی بسیار خوش اخلاق بودند. این ناچیز ایشان را با شخصیتی پاک، آرام، عاشق خلافت و خادم مطیع سلسله یافته است. در نمازها و اعانه‌ها منظم، در وقار عمل، خدمت به خلق، وظیفه حفاظتی، خلاصه در هر زمینه‌ای نمونه بودند و در کارهای جماعتی با شور و شوق شرکت می‌کردند. خدمتگزار والدین و مراقب آنان از هر جهت بودند. طارق احمد معلم میگویند شهید مرحوم دارای خصوصیات عالی بودند. در خانه ایشان تلویزیون نبود، اما خطبه جمعه مرا با نظم بسیار از طریق تلفن خود گوش میکرد یا برای شنیدن خطبه به خانه من میآمد، به مرکز تبلیغی جماعت، و میگویند هر وقت برای کار جماعتی دعوت میشد فوراً حاضر میشد. هر کاری را با مسئولیت بسیار انجام میداد. با اشتیاق بسیار به مهمانان جماعت خدمت میکرد. خداوند متعال با او با مغفرت و رحمت رفتار کند، درجاتش را رفیع کند و به بازماندگان صبر و استقامت عطا فرماید. در پاکستان جسارت این تروریست ها و مخالفان جماعت همچنان در حال افزایش است. خداوند متعال سریعا اسباب مجازات آنان را فراهم کند. آمین.
है वो बढ़ती चली जा रही है अल्लाह ताला जल्द इनकी पकड़ के संभाल करे الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر